میدادید. یاردم لازم؟ یاردم لازم؟ برای چی لازم نه؟ لازم کنی رحمت. چند موش یا نه؟ لبن؟ چند موش یا نه؟ هفتم. بلند بوده است. خانای ما بر هوا. کنی مرحمت. کنی مرحمت. ای طرف داری کنی مرحمت. گذاره بای گری کنی. مرحمت. لط خورده چی بلا؟ نه میگذره. با فکرم برای اگه خانومی زیبا شده ها؟ با فکرم شما هم ناز ببینین خیلی سر گذشت کنه. نه در کاره در کجی در دیروز شما را از ماشین پرتافته بدن؟ نه این پره روز بود. دینمه رو در همین کوچه از زینه پایه پرتافتند. راستی گپ زینه هم نبود. زینه چه؟ همگی 7 دقیقه پایه داشت. همه این به عوض آن که من خواستم حیات آنها رو سقورته کنم. صدقه سقورته شوند. سقورته؟ من غم آنها رو خورم، آنها باشم من را کشتنی. پس شما اگنت سقورته؟ بله. شما به من یگان خدمت داشتید؟ من به شما یک سوال چه دیم؟ 40 سقورته به شما معقول حیاتتون رو سقورته کنیم یا که مبلغ سقورته رو بعدی مردنتون به اهل عائلتون دیم؟ گوش کنید، من سقورته کردن نمیخواهم، نه خودم را نه حیاتم را. علاوه بر این من یک خویش و تبار دارم، نه یک دوست نزدیک دارم، من نه یک سری قاقم. زن هم ندارید؟ من مجرد. او زن گیرید آخیر؟ این کاری دشوار نه؟ میتوانم شما را با دختری شناس کنم که آها بینید آبی دهانتان میرود. 12,000 بکس ماهانش، 2 مغازه دارد، اکش فریبگر، لیکن خودش چنان خوشرو که ماندن گیرید. پگاه وقت دارید؟ عروس بینی میرویم. چی گفتید؟ پدرک سفیدتان رو پوشید؟ نداشته باشید پروا نکنید. از مغازه میخریم. سراغ مغازه ابله فیرمه ما. ببخش جنابی. شمسبیلف
جناب سمسبیلوف. بله. من زن گرفتن نمیخواهم، زن گرفتن هم نمیتوانم. عموما من برای حیات عائلوی موافق نیستم. موافق نیستید؟ برای چی؟ شاید در جوانیتان خوب سر شده گرفتید ها؟ این خیلی باشد پروا نکنید، پروا نکنید. علاجش آسان. میتوانم با شما دارویی را پیشنهاد کنم که پیر را جوان میگرداند، روح افتاده را روح بلند. هزاران آدمان از این دارو استفاده بوده، به من رحمت گفتگی. گوش کنید، دارویتان را خودتان استعمال کنید. داروی شما با من چه لازم؟ من یک آدمی موی سفید، موی سرم ریخته ایستاده است، من چیکار بکنم داروی شما را؟ پروا نکنید، علاج این هم آسان. داروی فیرمای ما را به سرتان میمالید، بعدی 2 روز چنان موی میبرارید که شیمپانزه تپ تیار. ها، درباره این آژنگ‌هایتان هم تشویش نکشید. اپاراتی فیرمای ما را بر رویتان میکشید، رویتان چنان هموار میشود که کافی دست برین. نرخش هم ارزان. چی گفتید؟ با من یگان چیزتان لازم نیست. ببخشید محترم سمسبیلوف، شما عصبی مرا خراب کردید. عصبتون؟ عصبتون خراب شده است و شما خفقه گشتید. خیر هیچ گپ نه. ما دوش‌های عجایب داریم، دوش‌های خنک، دوش‌های گرم، زکیدار، دوشی گپ میزدگی، دوشی با آوازی زنانه گپ میزدگی، بدن را کتیق میکردگی. شرکا مرکا به شما مصلحت میدیم که از دوشی با آوازی زنانه گپ میزدگی استفاده برید. قیمت باشد هم کیف میکنید. خدایا سرم. چی؟ سرتون هم درد میکند؟ هیچ گپ نه. داروی فیرمای ما میگرینیم، دوای دردی سر است. فیرما خودش به خانه‌تان برده میرساند. از شما التماس مرا به حال خودم گذارد. من خیلی عصبی سرکارم. آخر من مقاله نوشتنم در کار، مقاله بفهمید یا نه؟ دشوار؟ میدونید برای چی کارتون دشوار؟ برای آنکه تا حال سوپر کامپیوتری ما را نخریدید. شما گپ میزنید و خودش شریک چاپ میکند. چی میکند؟ شریک چاپ میکند. افتادگور. با شما بهترین تمغه‌اش را پیشنهاد میکنیم. نامش بخر، نرخش همگی برای شما ارزان کرده میدیم. بس گم شو از اینجا. من اغزی گم شو از اینجا. نباشد با همین خاکستردان سرت رو زده میکوانم. گم شو از اینجا. همین هم خاکستردان شد و این شیشگین کو خودش میشکند. انا فیرمای ما به شما خاکستردانی مرمرین پیشنهاد کرده میتواند. هم تو زدید پرق دودش میبرد. نرخش هم ارزان. میخرید؟ خریده کن. بسیار خاکستردانی نزده میخرید؟ دف شو به نغزی دف شو، وگرنه به میلیسا تلفن میکنم. چه حکی سارت رازر نشان میدیم. همین هم تلفن شد و این تماما شلق کن. من میتوانم به شما تلفن الکترونی پیشنهاد کنم، خودش به جای شما حرف زدن میگیرد. ارزان میخرید؟ دف شو میگیم، وگرنه دلم از کار میماند. خدا نگاه دارد. لیکن اگر داروی ما به شما مدد نرساند شما پروا نکنید. ما شما را با کر و فر میگرانیم. در طریق خبرتان میتینگ تشکیل میکنیم. دف شو نیت بده بندی ساعتتان هم نمیشدگی.
ما میتوانیم به شما از کلای درباز بندی ساعت تیار کنیم. میخرید یا نمیخرید؟ بندی ساعتی خوب میرود. این قلف درتون تماما نمیشودگی کو؟ اندک تیله دادم خودش گشوده شد. ما میتوانیم به شما قلفی حصاری پیشنهاد کنیم. 1001 اسرار دارد. میخرید؟ من شما را میپرانم. با کمال ممنونیت زیر کنزونم را به شما نمایش میدیم. زیر کنزونی تمغه جادوگر سه در اختیار شما. پرانه سرم ندارید؟ پرانه در کام. تو چرا به خانه دعوت کردی؟ چی میگه؟ من نیکی کردن خواستم. به ملیسه خبر دادن لازم. جسد نیافته. برای چی به ملیسه خبر بدی؟
فهمند ناز نمی شود. جسد رو همسایه ها دیدن؟ یگان کس ندیده است. یگان کس. آواز خودش. آواز کی؟ در قبولگاه کی؟ فروشنده؟ سایق سوداگر؟ شما چی شد؟ چی مگر؟ این اینستیتوت سودا است؟ این آواز خودش. آواز کی آخر؟ بشما چی شد؟ آخر این آواز خودش. با من هیچ چیز نشده. این آواز خودش. آواز همون جسد. جسد؟ اون جسد. آواز خودش. آواز خودش. کی؟ و شما چی شد؟ آواز جسد. پانیک آواز خودش. الو یاری تجلی؟ یاری تجلی برای چی؟ وضعیت خوب نیست؟ نه مدد شما. محترم من ندارم یک دیوانه برای چی پناه برای چی خیلی دیوانه؟ چی باید؟ آماده است سوداگری خیره. چی؟ یک چیزهایی را پیشنهاد می‌کند که با ما هیچ لازم نیست. کامپیوترهای کومونه را آماده است که خرید. فهمیده چی؟ همه سمزمین. من سمزمینم. شما من را چک زدید. سلام رفیق دیرکتر. نفس هستید، سلامت هستید، درست هستید. من نزدین. این به اینها چی شد؟ توبه رفیق ریکتر این 40 ساعت موی ندارد. وای سرکلین رو برار دارو برای موی سر تیتر برار ما یک دارو داریم اگر به سرتون مالید عجایبات میشود. موی سرتون سیخ جیره برین انا میخیزد. فهمیدید؟ 2 سانتی متر. آی گوش کنید.